نام خدا، تست اسوسییشن فارمسی تکنولوژی، سوال 361 خوندیم. فلوکولیشن رو گفتیم ریورزیبله با دکانتیشن، ولی بقیه ایریورزیبلن. کوالسنس و فیز اینورژن و دمولسیفیکیشن ایریورزیبل بودن. پر ده کانسپت ان فنومنا ریلیتینگ تو امولژن، بگو فنومنا و کانسپت هایی که مربوط به چی هن؟ امولژن. اسپاینتینوس امولسیفیکیشن در کدوم اتفاق میفته؟ در فورمینگ میکرو امولژن. وقتی که فورمینگ میکرو امولژن داره ایجاد میشه، میکرو امولژن و اسپاینتینوس امولسیفیکیشن هن. ایریورزیبل چنج در کوالسنس اند فیز اینورژن. حالا اینجا هم گفت دیگه، گفت کوالسنس و فیز اینورژن ایریورزیبل هن، درسته؟ ایریورزیبل چنج، کوالسنس اند فیز اینورژن. Part processes of emulsification. Part processes of emulsification گفته drop formation, distribution and stabilization of drop. وقتی drop ها استابلیزه بشن و distribute بشن، drop formation یعنی part processes of emulsification. الان این دوتا چشونه؟ این چرا همچینی میکنه؟ تیبی؟ 6-8 6-8 یه 6-9 ما داریم درس بخونیم ماما. لوی کوفه. اینجا بشین ببینم تو کارای زناشویی تو من نصف شبه، نه الان زشته. نه بله چلو مردم زشته وسط درس تست ما اینقدر بیکارن که نشستن واقعا. لوی کوفه مزش پایین. لوی کوفه برو تو، بودو تو، بودو اینجا بگی بخواب ببینم. خجالت نمیکشه دختر مردم جلو رو مردم خب کجا بودی؟ پارت پروسس، پارت مثل قطره میمونه. پارت پروسس قطره. ریورزیبل چنج کیه؟ گفته ریورزیبل دکانتیشن و فولیکولیشن هم. تایپ آف امولسیفاینگ ایجن، انواع امولسیفاینگ ایجن یا آنیون اکتیو یا کاتیون اکتیو، مثل آمونیومه و آنیونه، مثل کی؟ اونی که سولفات داشت و اونی که اولئات داشت، کلسیم اولئات و سدیم لاوریل سولفیت. این دوتا آنیون بودن. آمونیوم هم گفتیم مثبت کاتیونه. کلسیم اولئات و سدیم لاوریل سولفیت آنیونیک بودن. کلسیم اول و چیز آمونیوم برومایده که تهش آمونیوم داشت مثبت کاتیونیه، یا کاتیون اکتیون یا آنیون اکتیو. ایریورزیبل گفتیم چی؟ ایریورزیبل کوالسنس و فیز اینورژن. ریورزیبل فلوکولیشن اند دکانتیشن. پارت قطره. فورمینگ میکرو امولژن اسپوینتینوس امولسیفیکیشن. پر ده استیتمنت ریلیتینگ تو ده سدیمنتیشن آف سسپنشن ویت دیر یوز آف یوز ویت دیر ترو اور فالس نیچر. کی غلطه کی صحیحه. Particles do not impede each other in diluted suspension during sedimentation. Free sedimentation take place. صحیحه. یعنی پارتیکل ها do not impede each other. بگو پارتیکل ها do not impede each other in diluted suspension. اگه diluted شده باشه که به هم دیگه impede نمی کنن، هم دیگه رهی پت پت کنن که. اوکی و free sedimentation take place درست. On free sedimentation، حالا این جمله غلطه. گفته on free sedimentation the volume of sediment gradually decrease. نه گرادیالی همیشه سدیمنت اینکریز میشه. ان مدیوم ابوف د سدیمنت از آن کلیر. نه تازه وقتی سدیمنت میشه مدیوم بالاش کلیر میشه. این هیندرد، این جمله صحیحه. این هیندرد سدیمنتیشن د کانسنتریتد پارتیکلز ایمپد ایچ آدر. بله اگه هیندر شده باشه و سدیمنتیشن دیلیوت نباشه، اینا همدیگه رو ایمپد میکنن، پد میکنن، کانسنتریتد پارتیکل. پس اونجا گفت do not impede in diluted، حالا میگه in concentrated impede. In hindered sedimentation the volume of sediment gradually increase، درسته؟ The clear part above the sediment can be separated with borderline. مثل دوغ دیگه sediment میشه، بالا شفاف میشه. In pharmaceutical، پس این غلط بود دیگه. اه غلطه این. خب این دو تا جمله رو به هم مقایسه کنیم. The volume gradually decrease، اینجا گفته گرده این ها. On free sedimentation تو free dilute غلطه، تو hinder sedimentation غلیظه، درسته؟ چون که غلیظه
نمیدونم. دوتا گفته اون دوتا که ولیوم رو بحث کرده غلط. اون دوتا که در باید ولیوم بحث کرده غلطه. هر دوتاش غلط. ولیوم بقیه هم همه درسته. گفته این فارماکوتیکال سسپنشن موسلی هیندر سدیمنتیشن ایست تیپیکال. آره دیگه تو فارماکوتیکال همه غلیظن دیگه، هیندر سدیمنت، همه همدیگه رو ایمپد میکنن، سدیمنت هم میشوند. آه. که ما باید شیک بکنیم. شیک بکنیم. پر د ماتریالز اپلای این سسپنشن پروداکشن وید دیر فانکشن. آلگینیت، پولیسوربیت بی، سودیوم کلوراید، سوربیک اسید، آرنج تینکچر. اینا نقششون چی؟ نقش آلگینیت چیه؟ آلگینیت ویسکوزیتی اینکریزینگ متریال. پولیسوربیت بی نقشش چیه؟ گفته ویتینگ ایجنت. پولیسوربیت بی ویتینگ ایجنت. سودیوم کلوراید متریال فور کنترولینگ د زتا پوتنشیاله. زتا پتانسیال هم پتانسیالی بود که روی الکترود می اومد بعد دیفیوز می شد. مثلا اگه الکترود منفیه دورش همه مثبت ها می گرفتن، بعد مثبت منفی شد، اون میشه زتا پتانسیال. میگه که سوربیک اسید، سوربیک اسید میکروبیولوژیکال پریزرواتیو. اورنج تینکچر تست ایمپروووینگ متریاله. بگو اورنج تینکچر هم چیه؟ تست ایمپروووینگ متریال. خب اورنج تستین سوربیک پریزرواتیو، سدیم کلرات کنترلینگ زتا پتانسیال، پلی سوربیت 20 صورتمون رو خیس میکنه، ویتینگ ایجنت، آلگینیت، آلگینیت ویسکوزیتی اینکریزینگ متریال. اینا همه در سسپنشن میتونن استفاده بشن. اسوسییشن بعدی تست 365 گفته related to stability of suspension with their true or false، که صحیحه که غلط. حالا جملات صحیح اینان: suspension are not thermodynamically equilibrium. درست equilibrium نداره. چرا؟ چون که چیزه گفتیم که thermodynamical stability یعنی که long storage. Long storage. آره این وقتی استورج میکنیم sediment میشه و تیکه میشه و اینا خراب میشه دیگه. پس not thermodynamically equilibrium. صحیحه. این فلوکولیشن مایکروسکوپیک سایز لوز استراکچر پارتیکل اگریگیت آر فرم. وقتی فلوکوله میشه مایکروسکوپیک ها اونا که بزرگن لوز استراکچر پارتیکل اگریگیت آر فرم. حالا دیگه اگه ذرات بزرگ باشن اون چیزی که اگریگیت میشه لوزه. ذرات بزرگ اگه تهنشین بشن لوزه. چرا؟ چون ذرات بزرگ سطحاشون کمه، وقتی به هم میچسبن حفره های بینشون خالی میمونه. درسته؟ پس این فلوکولیشن مایکروسکوپیک سایز ها لوز اگریگیت. این درسته. بعد جمله درسته بعدی گفته the dispersity degree and permanency of distribution are due to the kinetic stability of suspension. اگو the dispersity degree and permanency of distribution are due to kinetic stability of suspension. Kinetic stability of suspension هر چه بیشتر باشه degree of dispersityش کمتر میشه. اوکی پس dispersity degree مربوط به kinetic stability. درست. حالا جملات غلط. گفته the interaction between particle are influenced by intermolecular repulsive force and attractive force which originate from the electric double layer. Electric double layer باعث repulse شدن میشه نه باعث attract شدن. درسته؟ چون الکتریک دابل لایر اول الکترود منفی مثلا بعدش مثبت، بعد مثبت منفی دارن هم دفع میکنن دیگر رو، اترک نمی کنن. بعد گفته که جمله غلط بعدی گفته the permanency of distribution in suspension is the time for redispersion after their sedimentation. Permanency of distribution مربوط به زمان میشه. نه اینجا گفت مربوط به چی میشه؟ kinetic stability میشه، نه مربوط به زمان. زمان مهم نیست که مثلا یه ساعت بگذر تا تهنشین بشی یا نشی، این مهمه که تو استابیلیتی چقدره. تهنشین اصلا قراره بشی یا قرار نیست بشی. حالا زمان که آره هر وقت زمان بگذره خیلی بگذره به هر حال هر سسپنشنی میتونه تهنشین بشه. خب زمان مهم نیست برش نه دیگه. گفته is the time for reduce بشه. پس این که گفته تایم مهم نیست ولی کاری نگه استابیلیتی درسته، تایم غلط. اون بالایی هم یه جمله توش پیدا کن که یادم بمونه.
کدوم ها؟ همون که غلط دومیه. این که غلطه؟ آره. خب برای که اترکتیو نیست دیگه. اون اترکتیو فورس نیست؟ نیست. یکی تایمه هم نیست. سوال 6. گفته که per the condition relating to aseptic medicine preparation. aseptic, a personal condition and material condition. appropriate personal hygiene, خب personal condition. a closed solution container, material condition که باید aseptic باشه. the minimum number of staff needed for the work, تعداد افراد پرسنل. the basic qualification and regular vocational training, خب ترین آموزش بدیم پرسنل. regular medical supervision پرسنل. بذارش اینجا لایکوه. برو اینجا لایکو نگوش کن. تو یه دقیقه به این کانال اینو بخون بابا. آخه هی چیز میکنه لغت بزنم به من. پس ماتریال کاندیشن فقط همون که گفته کلو سولوشن کانتینر. بقیه هم پرسونال بود. Per the following concept relating to aseptic medicine preparation. Ultraviolet radiation. Ultraviolet radiation germicide light. نور جرمیسایده دیگه. که لامپ اولتراویولت هم داریم. درسته؟ گفته که دسینفکتنت آئروسول. دسینفکتنت آئروسول تری اتیلن گلیکوله. تری اتیلن گلیکول یه دسینفکتنته که آئروسول هواشو میزنیم هوا رو ضد عفونی میکنه. تری اتیلن گلیکول. هپا فیلتر های افیشینسی نمیدونم پرشر نمیدونم چی هپا فیلتر آ الیمینیشن آف مکانیکال ایمپیوریتی فرام ده ایر که با هوا میزد هوا میکشید ایمپیوریتی ها رو. درسته؟ elimination of mechanical impurity from the air. impurity که از هوا وارد محلول شده رو هپا میکشه بیرون. هپا ها؟ هپا. هپا فیلتر. همونی که سر قطره چشی هم گذاشت. هپا. control of microbiological purity. سرش میکرو. control of microbiological purity. گفته میکرو کانتامینیتد اینوستیگیشن. میکروبیولوژیکال پیوریتی میکرو کانتامینیتد اینوستیگیشن. ورکینگ ایریا لول آ ورکینگ پروسس ویت د هایست ریسک. اون ورکینگ پروسسی که هایست ریسک آف اینفکشن و آسپتیک بودن و یعنی همه چی بر رعایت بشه میشه ورکینگ لول آ. مثل اون جایی که نئوپلاستیکا دارن درست میکنن یا چشمو درست میکنن. مثلا اون ultraviolet radiation گفتم من چه بود؟ جرمیساید لایت دسینفکتن آئروسول تری اتیلن گلیکول هپا فیلتر اند ایر ایر فرام ده ایر الیمینیشن اف مکانیکال ایمپیوریتی فرام ده ایر کنترل اف میکروبیولوژیکال پیوریتی میکرو کانتامینیشن اینوستیگیشن ورکینگ ایریا لول آ میشه ورکینگ پروسس ویت ده هایست ریسک. Per the statement relating to aseptic medicine preparation and their true or false nature. Per بکن statement های مربوط به aseptic medicine preparation and their use or and their true or false. خب جملات درست فقط یه جمله غلط داره. جملات درست. A pressure difference must be established between the different air space to prevent contaminated air entering the cleaner air space when the air lock door is opened. که میگفت سیستم هوای اونجا یادت میگفت باید حتما سیستم هواسم بره بیرون هوا هوا تو نیاد. این همین داستان. A pressure difference must be established between the different air space to prevent contaminated air entering the cleaner air space. جمله درستی. جمله درسته بعدی گفته calm stage of the air aseptic workplace involves all the equipment, the operating machine without the staff. یعنی این که همه استاف رو بکنیم بیرون، operating machine و equipment رو همه رو بذاریم ضد عفونی شه. calm stage. The air supply of the laminar flow box can provide a vertical or a horizontal airflow. درسته.
لامینار فلو باکس هم هوریزنتال ایر فلو میده هم ورتیکال ایر فلو. جمله درسته بعدی گفته دیورینگ میکرو کانتامینیشن اینوستیگیشن سدیمنتیشن پلیتز تامپونز فور تیکینگ سامپلز اند کانتاکت پلیتز آر اپلاید. وقتی داریم میکرو کانتامینیشن، اونجا گفت میکرو کانتامینیشن اینوستیگیشن کنترل اف میکروبیولوژیکال پیوریتی، درسته؟ بعد داریم که وقتی ما داریم این کارو میکنیم سدیمنتیشن پلیت تامپون ها فور تیکینگ سامپل اند کانتاکت پلیت آر اپلاید. بعد بی، این کدومش غلطه؟ گفته اونلی ایزیلی کلینیبل فرنیچر میت فرام وود کن بی پرزنت این دی اسپتیک ورکینگ ایریا. اصلا نمیتونه وود باشه، ما وود نمیتونیم تمیز کنیم، نمیتونیم چیزش کنیم کلینیبل باشه، نمیشه که. همه چی باید فلزی باشه که بعد بتونه قشنگ بره تو کلاس تمیز شه. دیدی که همش استیل دیگه. بعدی per the material used in ophthalmology with their function. در افتالمولوژی ما از مانیتول، سترمید، هیدروکسی پروپیل متیل سلولوز، کسترول و بنزالکونیوم استفاده میکنیم. خب بنزالکونیوم کلوراید که میکروبیولوژیکال پریزرواتیوه، اوکی؟ کسترول نقش سولونت ها داره. هیدروکسی پروپیل متیل سلولوز ماتریال فور اینکریز ویسکوزیتیه. آلگیت هم گفت اینکریز ویسکوزیتی، یعنی متیل سلولوز هم اینکریز ویسکوزیتی. سترمید سترمیدم میکروبیولوژیکال پریزرواتیوه، هم هست هم سرمید سترمید هم بنزالکونیوم کلوراید، هر دو پریزرواتیوه. و مانیتول ایزوتاینره، چون مانیتول مگه اسموتیک دیورتیک نبود؟ چرا؟ حالا اینجا تو چشم استفاده بشه ایزوتاینره، یعنی اسموتیک پرشه رو آیزوتون میکنه. پس آنتی اکسیدان اصلا نداریم تو این تست، نباید یه سترمید رو اشتباهی انتخاب کنیم چون دو تا پرزرواتیو داریم. ماتریال فور اینکریزینگ ویسکوزیتی شون کدومه؟ هیدروکسی پروپیل متیل سلولوز. متیل سلولوز، متیل سلولوز، اتیل سلولوز، سلولوزوم همه ویسکوزیتی رو زیاد میکنه. ایم که گفت سولونت، ای سولونت نه، کستر اول سولونته. پر ده ماتریال یوز این افتالمولوژی ویت در فانکشن، خب اینه که گفتیم. پر ده مایکروبیولوژیکال پریزرواتیو یوز این افتالمولوژی ویت در اینکامپتیبیلیتی. حالا بنزالکونیوم کلوراید سترمید تیومرسالوم، درسته؟ بنزالکونیوم کلوراید گفته incompatible with heavy metal salt nitrate salicylate and anionic tenside. پس بنزالکونیوم کلوراید که کونیه با heavy metal salt مشکل داره، با فلزات سنگین چون کونش سنگین تر میشه و همین بقیه جمله نیترات و سالیسیلات و آنیونیا، اوکی؟ چون کلوراید آنیونه، نیترات و سالیسیلات آنیونیوم آنیونن، پس اینکامپتیبل، ناسازگاره با اینا. سترمید گفته سترمید اینکامپتیبل ویت آنیونیک اند هایلی کانسنتریتد نان آیونیک سرفیس اکتیو ایجنت اند آلکالی متال هیدروکساید. آلکالی متال ها مثلا با سدیم، چه میدونم با لیتیوم، پتاسیم، اینا اینکامپتیبله. پس با آنیونیا، با هایلی کانسنتریتد نان آیونیا و آلکالی متالا. تیومرسال اینکامپتیبل ویت آلکالی مدیوم، اسیدیک مدیوم، هالاید اند سولفاید. ببین تیومرسال، خب تیومرسال یعنی امسال حال نداریم. ببینی امسال حال نداریم، اونم بنزالکونیوم کون سنگین هوی متال، اون یکی هم سترمیدم میشه آنیونیک اند هایلی کانسنتریتد. قبوله؟ پر ده فالوینگ بگو ترو یا فالسه اباد افتالمیک پریپریشن ویت در ترو اور فالس نیچر. حالا جملات صحیح، ایف ده تراپیوتیک کانسنتریشن اف ا واتر سولوبل اکتیو ایجنت ریزالت این هایپرتونیک سولوشن واتر فور اینجکشن کن بی یوز فور ده پریپریشن اف آی دراپ. بگو اگر تراپیوتیک کانسنتریشن water soluble active agent result in hypertonic solution, water for injection can be used for the preparation of eye drop.
درسته، میتونیم استفاده کنیم. آره دیگه، ما آب برای تزریق رو استفاده میکنیم برای قطره چشی. درسته؟ درسته. The pH of a eye drop which contain an alkaloid salt can be set with buffer. pH eye drop رو که از نمک الکلودی داره تشکیل میشه، مثلا آتروپین، هوماتروپین، اسکو اینا، ما میتونیم با بافر ست کنیم. مثلا این تخته داشتیم درست کردیم، یه خودمون بافر اضافه کردیم تا پی اچش رو ست کنیم. Only sodium chloride can be applied as isotoner in case of silver containing active agent. نه چون این جمله غلطه، only silver chloride استفاده نمیشه، یه چیز دیگه هم استفاده میشد، گلوکوز. نه آره، گلوکوز کلا برای آیزوتوم بودن بود که ما گراف داشتیم ازش تو آخر دایره المعارف. نه چرا من یادم. بعد گفته که الکترولایتز cannot be applied as isotoners in the case of colloid active agent. الکترولایت نمیتونه اپلای بشه به عنوان isotoners in case of colloid active agent. الکترولیت ها نمیتونن استفاده بشن به عنوان ایزوتاینر. درسته، الکترولیت چون بار داره، درسته؟ درست. الکترولیت نمیتونه استفاده بشه به عنوان ایزوتاینر. سدیم کلراید استفاده میشه، ولی فقط سدیم کلراید نمیتونه استفاده بشه، یه چیزای دیگه هم میتونن استفاده بشه. پس اون جمله غلطه، این جمله درسته. By increasing the viscosity of an eye drop, only a slight increase in effect duration can be achieved. By increasing the viscosity of an eye drop, اگه هرچی ویسکوس تر بشه، a slight increase in the effect of duration. و هرچی ویسکوس تر بشه، بیشتر تو چشم میمونه دیگه. آره. پس این جمله هم درست. برم؟ Pair the infusion with their function. Infusio salina. Infusio salina therapy of alkalosis. برای درمان alkalosis. Infusio gastrica. تراپی آف آلکالوزیز. پس اینفوزیو سالینا و اینفوزیو گاستریکا برای درمان چی هن؟ آلکالوزیز. اینفوزیو ناتری هیدروژن کربونیکی برای اسموتیک تراپیه. اینفوزیو ناتری هیدروژن کربونیسی برای تراپی آف اسیدوزیز. تراپی آف اسیدوزیزه. خب مگه هیدروژن کربونات نیست؟ سدیم هیدروژن کربونات. مگه سدیم هیدروژن کربونات باز نیست؟ پس برای درمان اسیدوزیزه. اوکی، مگه گاستریکا HCL نیست؟ خب پس برای درمان آلکالوزیزه. مگه سالینا سدیم کلوراید با HCL و این چیزا نیست؟ مثلا فرض کنیم اونم کلور داره، پس برای درمان آلکالوزیزه. گفته که اینفوزیو گلوکوزی، اینفوزیو گلوکوزی ولیوم اکسپنشنه، برای ولیوم اکسپنشن که مثلا کسی که خونش از دست داده میخوایم حجم خونش زیاد بشه. اینفوزیو گلوکوزی. اینفوزیو ناتری لاکتیسی سدیم لاکتات. سدیم لاکتات هم برای درمان اسیدوزیزه. چرا؟ چون لاکتات از اسید ضعیف میاد، سدیم از باز قوی میاد، پس نمک بازیه برای درمان اسیدوزیز. پس تو هیچ کدوم از این گزینه‌ها اسموتیک تراپی و پتاسیم ریپلیسمنت نبود. دوباره بگو، سالینا برای آلکالوزی، ناتری هیدروژن کربونیسی اسیدوزیز، گاستریکا برای آلکالوزیز، گلوکوزی ولیوم اکسپنشن، و ناتری لاکتیسی نمک بازیه برای درمان اسیدوزیز. پر دی استیتمنت وید دی پرنترال پریپریشن. گفته اونلی اینفوژن، اونلی اینجکشن، اینفوژن اند اینجکشن نیدر اف دم. They can be prepared and applied in suspension form. Suspension، خب injection suspension داره، infusion که قراره بره تو رگه suspension نداره. گفته they are exclusively applied intravenously with an appropriate sterile fitting. Sterile fitting یعنی کاتتر اینا میخواد، infusion. Injection کاتتر میخواد، نمیخواد فرزن، نمیخواد سرنگ. ولی گفته اپلای موستلی، اپلای اکسکلوسیولی آی وی اینفوژنه، چون اینجکشن بیشتر اینتراماسکولاره. درسته. بیساید وادر کوسولونت کن اپلای از سولونت. کنار آب کوسولونت هم میتونیم استفاده کنیم به عنوان سولونت. برای کی؟ برای اینجکشن، چون سسپنشن مثلا پودر تو بعد یه حلش کن. این سولوشن استریلیتی اند فریدام فرام فیلامنتس آر بیسیک ریکوایرمنتس.
گفته در محلولشون استریلیتی و فریدام فرام فیلامنت، یعنی فیلامنت نباشه، آر بیسیک ریکوایرمنت، هم برای اینجکشن هم برای اینفوژه. استریل باید باشه، کروکودیل هم روش نباید باشه، درسته؟ جفتشه فیلامنت نباشه. گفته they can be prepared by dissolving the freeze dried powder in water. They can be prepared by dissolving the freeze dried powder in water. جفتش. برای جفتش. دیسولف کردن فریز درای پاودر. پاودر فریز شده یا خشک شده رو تو آب حل کنیم تا پریپر بشه. قبلش رو بدم با. دیدی باز نشد؟ نوید نیوستم. نگفتم قبلیش رو بکنم، قبلی هاش. خب میدونم. باید صرف کنید تو باز شد بعد ببندید. باز نمیشه. خب سوال چندیم الان؟ 374. گفته پر ده اینفوژن پریپریشن وید در اپلیکیشن. اینفوز یا ناتری کلوراتی به چه دردی میخوره؟ اینفوز یا ناتری کلوراتی اپلای فور الکترولایت ریپلیسمنت. اپلای میشه برای چی؟ الکترولایت ریپلیسمنت. اینفوز یو. آره دیگه الکترولایت ریپلیس میکرد دیگه. اناس همون اناسیل خودم. اینفوز یا مانیتی 30%. مانیتول 30%. گفته ایت اپلای این اسموتیک داره چون مانیتول اسموتیک پرشر رو تغییر میده. اینفوز یا ناتری لاکتیسی، اونجا گفت سدیم آلکال سدیم لاکتیت برای بازه برای درمان اسیدوزیس، درسته؟ بله. اپلای این اسیدوزیس. اینفوز یا گاستریکا، اپلای این آلکالوزیس. آلکالوزیس. اینفوز یا گلوکوزی برای ولیوم اکسپنشن، گفته سی، اپلای این هایپرتونیک دهیدریشن. وقتی کسی دهیدره شده و هایپرتون فشارش پایینه بهش میدم که ولیومش اکسپاند بشه، فشارش بیاد بالا. پس هایپرتونیک دهیدریشن. اوکی. پر ده کامپوننت یوز این پریپرینگ اینجکشن وید دیر فانکشن. جد محصولم خیلی خوبه. چرا؟ تمام نمیشه این صد تا دیگه، این تمام میشه میریم سراغ فارماکولوژی دیگه. خیلی قشنگ میگه صد تا دیگه تمام میشه. چند دقیقه است داریم میخونیم؟ 27 دقیقه است. بخون بابا. بخواه این چیزه اومد از همسایه. آره. Per the components used in preparing injection with their function. وقتی ما میخوایم اینجکشن تهیه کنیم، سدیم بنزوئل لسیتین، سدیم بیسولفید نیتروژن، نیتیو کستر اویل استفاده میکنیم، درسته؟ خب کستر اویل نقشش چیه؟ سولونت. نیتروژن نقشش چیه؟ گفته نیتروژن ان اینرت گسه که میذاریم توی مثلا کپسول چیز اینجکشن تو سسپنشنش مثلا بمونه، اوکی؟ یا مثلا همین با نیتروژن پرش میکنیم. حواست هست؟ یعنی ما که این کار نمی کردیم، تو صنعت این کار رو می کنن. سودیوم بیسولفیت، سودیوم بیسولفیت یعنی NaHSO3، اوکی؟ NaHSO3 گفته آنتی اکسیدنته. سودیوم بیسولفیت آنتی اکسیدنته استفاده کرده. لسیتین ان امولسیفاینگ ایجنت. لسیتین چیه؟ امولسیفاینگ ایجنت. سودیوم بنزوئیت اکسپین ویت ایمپروف سولوبیلیتی، هیدروتروپیکه. سودیوم بنزوئیت چیز نیست؟ پرزرواتیو نیست؟ سودیوم بنزوئیت اون بنزالکونیوم کلوراید ها؟ پس لسیتین نقشش چیه؟ خوب گفتم کمکت کنم. خودی خوبه تا لسیتین نقشش چیه؟ لسیتین گفت امولسیفاینگه. سودیوم بنزوات، سودیوم بنزوات ایمپروف سولوبیلیتی. سودیوم بیسولفید آنتی اکسیدنت.
نیتروژن اینرت گاز. کستر اول سولونت. بودو سری بخونش. سدیم بنزوئید. سدیم بنزوئید. بس آبیش که نمیتونم بگم. تو همون چیز رنگش رو بردار. این پروز سولوبیلیتی. لسیتی. اموژوهای ایجنت. چی؟ اموژوهای ایجنت. دقیق بخون. سدیم بیسولفیتی. اموژوهای ایجنت. سدیم بیسولفیت. سودیوم بیسولفید گفتیم چیز دیگه آنتی اکسیدنته آنتی دیگه سودیوم بیسولفید لایکو بیا اینجا لایکو تو بعد یه موضوع دم لایکوه لایکوه لایکو لایکو بیا نه ببین لایکوه خواست خورمونش برم من الان فداشم من خوابم میاد بی شعورا بذاریم من بخوابم نیتروژن اینرت گسه نیتیو کستر اویل هم سولونت سودیوم بنزوئید هم چیه سودیوم بنزوئید گفت ایمپروف سولوبیلیتی نه سودیوم بنزوئید ایمپروف سولوبیلیتی لسیتین امولسیفاینگ سودیوم بیسولفید آنتی اکسیدنت اینا سخته نیتروژن اینرت گسه نیتروژن این راحته اوکی سودیوم بیسولفید نقشش چیه آنتی اکسیدنته و سودیوم بنزوئید اون که بنزن داره ایمپروف میکنه سولوبیلیتی ها چون حالت سولونت داره میبینی بنزن داره بنزن بنزوئیک اسید لسیتین هم که ل داره امولسیفاینگ ایجنت پر ده کانتینر وید در فانکشن حالا کانتینر ها رو با فانکشناشون میکس کن گفته که هرمتیکالی کلوز کانتینر هرمتیکالی کلوز کانتینر کن بی هرمتیکالی کلوز افتر اوپنینگ هرمتیکالی باشه هرمتیکالی ویلش کن مانا من هرمتیکالی خب پر بفهمم یعنی چی از چیز اون از هری ها هرمتیکالی یعنی بسته چرا بهت بگم اینا مهدی هم همین جوری چیز میذاره پست میذاره دوستم همین جوری پست میذاره کجا ایرانه یوتیوب میذاره آره خبرنگاره همین جوری هر چی گیرش میاد بهم داره میذاره خوشش میاد پس هرمتیکالی کلوز کانتینر اونایی که کاملا بسته هستن کانتینری که کاملا بسته هستن میتونن بعد از هر باز شدن دو مرتبه بسته بشن درسته Soldered container. Soldered container closed by melting the material of a container. بسته میشه توسط ذوب کردن متریال های کانتینر؟ نه یعنی که آجا اگه این شیشه هست خودش مثل آمپولی که ما درست کردیم ما بستیم با خود آمپوله آفرین یعنی با خود متریالش میبندیم آفرین Soldered container آفرین آفرین گفته guarantee sealed container نمیت فشار بدیم بکنم Permanent change An obvious sign if the container has already been open یا نه ها؟ ببین مثلا الان تو رفته امروز سس گوجه خریدی درسته؟ وقتی درشو باز کردی یه چیزی داشت دیگه تو برداشتی بعد میگه مثلا دیگه اونا دیگه نمیشه برش گردون درسته؟ این میشه guarantee sealed container Child safe container اون فشاری هست چایلد سیف میشه هیندر اوپنینگ فور ایوریبادی قایم شده هر کسی نمیتونه بازش کنه اینجوری میزنیمش با این بد بازش میکنیم ویل کلوز کانتینر پروتکت ده مدیسین فرام سولید ان لیکوید این پیوریتی اگو پروتکت ده مدیسین فرام سولید ان لیکوید این پیوریتی درسته؟ آره. این چه ویل کلوز کانتینر فرام سولید ان لیکوید ان پیوریتی خب یه بار دستان رو بذاریم اینجا که هیندر اوپنینگ فور ایوریبادیه چایلد سیف پروتک فرام مدیسین پروتک ده مدیسین فرام سولید ان پیوریتی نداشتیم مثلا تو گزینه ها can be hermetically closed container protect the medicine from solid and liquid impurity well closed نه که well closed یعنی solid و liquid نره داخلش درسته؟ صفر بسته شد permanent change an obvious sign if the container has already opened یا نه guarantee closed by melting soldered
The following figures show the characteristic function of the disintegration of solid particles. یا زهرای مرزی یه شکل نگاه کن. یا ریتیگر گفتیم خیلی ریزن، کیک درشت بودن، بوندو بین 10 میکرومتر تا 10 میلیمتر. حالا هی گوشی همش اضافه شد. میگه the following figure shows the characteristic function of a disintegration of solid particle. خب حالا سکشن 1, 2, 3 بین 10 سان تا 1 میلی کیه؟ سیکشن 3 گفته بی کیک کیکی پوشیوه کیکی پوشیف گفت آره پس اون 1 متر بود، پس درست بود که من اونجا بگفتم حتما داره اشتباه میگه، نه واقعا 1 متر بود کیک میکنه کیک. اوکی سیکشن 2 بین 10 سان تا 10 میکرومیتره دیگه، نه تا اینجا ها میاد دیگه، این میشه باند، نه میشه باند درسته. سیکشن 1 که خیلی ریزه، سیکشن 1 میشه ریتیگر. هیگوشی هم اصلا اینجا هیچ ربط به هیگوشی نداره، هیگوشی لو یه چیز داره به هیگوشی بود. گفته per the possible ways to dry solid material through heat energy and explanation conduction, convection, radiation. خب بله conduction یعنی چی؟ conduction گفته یعنی heat exchange can occur between two neighboring material particles and mainly between the interlocking solid body. ببین فرض کن یه بخاری داریم تو اتاقمون، خب بخاری هوا رو گرم میکنه، هوای گرم سبکه میره بالا، هوای سرد میاد پایین. به این هوا که داره جابجا میشه میگن convection، یعنی ای یعنی the steaming medium helps the heat energy to contact solid grains in the case of the particle carry the heat. حالا این پارتیکل هایی که تو مثال بخاری گفتم هوا هستن، اوکی هوا carry the heat while they are moving، هوای سرد گرم جابجا میشه میشه convection. ولی conduction یعنی این که تو وردار یه قوری بذار رو بخاری، اوکی فلز به فلز گرم میشه. میگه can occur between two neighboring material conduction، الغای گرما. اگه conduction تو یه قاشقو بگی دستت بذار رو حرارت رسانه دقیقاً conducting. حالا radiation یعنی این که تو میای از عقب وای میسی بخاری رو نگاه میکنی، بعد این بخاری گرما میزنه تو دیگه گرم میشه، درسته داره اشعه میتابونه. گفته the heat content of a body or a part of this content is transformed into a radiation energy. میشه انرژی گرماش میشه انرژی radiation and is transformed back into the heat energy. پس radiation energy radiation. Okay. Conduction to neighboring material. Convection carry the heat while they are moving. قبوله؟ از چند شروع کردیم؟ شروع کردیم بخوندم؟ 360 بود فکر کنم. 378 per the possible way. خب اینه که گفتیم. حالا اینجا the figure shows the moisture type present in a material per the numbers and the moisture. شماره 1 کیه؟ گفته 1C یعنی ایکویلیبریوم مویسچر، شو اون تهه. 2 کیه؟ 2 گفته دیه هیگروسکوپیک اور فیکس مویسچر که نمیتواند بخار شود، درسته؟ میگفتیم و پور پرشرش ایز لس. تا کجا داریم میخونید؟ 2 الان دیه؟ این 2ه، این 2 دیه، دی هیگروسکوپیک اور فیکس مویسچره. میگفتیم فیکس اونجا تو اون سواله گفت تعریفش اینه که لس اوپور. 3 چیه؟ گفته 3 آه، آ یعنی ادهزیو مویچر، گفتیم ادهزیو مویچر به سطح میچسبه، درسته؟ بعد من شماره 4 نمیبینم، تو 4 میبینی تو این شکل؟ نه. آفرین، خود 4 چیه؟ از اینجا تا اینجا، از اینجا تا اینجا 4 چیه؟ گفته ای یعنی ریمویبل مویچر. پس آقا یک شو تی خیلی سخت ایکویلیبریوم، 4 هم ریمویبل، 3 شد آ یعنی ادهزیف، 2 کجا؟ 3 ادهزیف، 4 ای یعنی ریمویبل، 2
گفت دی یعنی هیگروسکوپیک اور فیکس مویسچر، اینم ایکویلیبریوم فیکس ادهزیف ریمویبل ها. گفته پر ده بیندینگ فورس دات اپریت این گرانولیشن وید در دایرک اور این دایرک نیچر. خب دایرک بیندینگ این دایرک بیندینگ، لیکوید بریج چیه؟ گفته لیکوید بریج این دایرک بیندینگه. بوندز پرودیوس بای هاردنینگ بیندر این دایرک بیندینگه. بوندز پرودیوس بای کریستالیزیشن اف دیسولف ماتریال این دایرک بیندینگه. اما واندروالز فورس یا الکتروستاتیک فورس دایرکتن، یعنی باند کووالانیونی فلزی واندروالز اچ باند اینا دایرک باندن، بقیه همه این دایرکتن. مثلا میخواد لیکوید بریج باشه، بانز پرودیوس بای هیندرینگ بیندرز، بانز پرودیوس بای کریستالیزیشن اف دیسولف ماتریال. قبوله؟ خب شکل داده. Each of the figure below represent a special particle binding mechanism involved in the formation of granule per the number with explanation. این چیه؟ گفته یک سیه، یعنی واندروالز فورس که نیروی بین ذرات داره نشون میده. دو چیه؟ گفته آ الکتروستاتیک چارج مثبت تا منفی کرده، میبینی؟ پس بار یونیه الکتروستاتیکه. این چیه؟ این شکل. گفته این شکل یعنی باند پرودیوس بای ده سرفس تنشن آف لیکوید دراب، باند هایی که تولید می شود توسط سرفس تنشن چی؟ یه قطره مایه. این چیه این؟ دیه باند پرودیوس. خب اینی که همینه این اشتباه. نه دیگه ببین میگه این شکل، این سیاه و مشکی سفیدیه، باند پرودیوس بای سرفس تنشن آف لیکوید درابه، ولی این باند پرودیوس بای لیکوید بریجه. ولی دیگه اینجا بریج چه میبینی؟ بریج داده. اینجا چی شده؟ سرفس تنشن، چون سطحشون تنشن داره مثلا. حالا ادزوربشن نداری مثلا تو گزینه ها. واندروالز اینه، اینم که الکتروستاتیکه، اینم لیکوید دراب یه قطره است، ولی اینجا بریج داریم. پر ده فنومنون اند بیهیویرال کاراکتریستیک آف گرانول فلویبیلیتی، گرانول شیپ اند سایز، پارتیکل دنسیتی، دیس اینتگریشن ابیلیتی، استیت کاراکتریستیک اند بیهیویرال کاراکتریستیک. خب فلویبیلیتی یه بیهیویرال کاراکتریستیکه، آیا فلو میکنه یا نمیکنه، سیال هست یا نه، چگونه رفتار میکنه. فلویبیلیتی هاردنس، آیا سخت هست یا نه، چگونه رفتار میکنه. بیهیویرال disintegration ability، آیا تجزیه می شود یا نمی شود، چگونه رفتار می کند. آیا اما گرانول شیپ اند سایز، استیتش حالتشه، شکل چجوریه. پارتیکل دنسیتی، دنسیتی چقدره، دنسیتیش نمی تونه تغییر بده، شیپش نمی تونه تغییر بده، اما هاردنسش کم و زیاد میشه، disintegrationش بیهیویرش عوض میشه، فلویبیلیتیش کم و زیاد میشه، درسته؟ اما گرانول شیپ و سایز و دنسیتی میشه استیت کاراکتریستیک، مشخصات این حالته. اوکی؟ گرانول و گرانول شیپ سایز و پارتیکل دنسیتی استیت عقیب بیهیویر. آره per the operation of eccentric and rotatory tableting machine with the characteristic. اوکی eccentric و rotatory tableting machine یادته؟ اینجوری میرفت میومد. خب میگه که من نه اون شکوندش من که نشکوندمش که من دستش گذاشتم گفت تق. the table of the machine with the dies in motion is motionless. اکسترینسیک سینگل پانچ ماشین کاراکتریستی، همون دستگاهی که ما دیدیم باش کار کردیم، درسته؟ تیبلش is motionless.
The table of the machine rotates. خب میشه روتیتوری. The filling shoe move back and forth. Filling shoe اون کفشه میره و میاد و پر میشه. اکسترینسیک ثابته. The filling shoe is motionless. روتیتوریه. Filling shoe is motionless. روتیتوری میدونی یعنی چی؟ تو بگو. یعنی چی دیگه تو بگو. خب منم نمیدونم تو بگو. ببین این کفشه که خب من یادمه اینجا این میرفت و میومد، درسته خودمونم پرش میکردیم، اما اونجا ثابته دیگه. وقتی رفتم تو کارخونه دیدیم اونجا اول اونجا ثابت بود، همینجور از بالا پر میشد، نمیرفت و بیاد پر بشه که. آره فیلینگ تو چیز حرکت میکنه چون باید فیل کنه، ولی تو اون چون پره بالاش همینجور خودش اوتوماتیکی میاد پایین دیگه حرکت نمیکنه قسمت فیلینگش. آره بعد گفته که the compressing force act in both direction، هم میره هم میاد، میشه روتیتوری. per the type of tablet tablet with the latin name. oral tablet به لاتین چی میشه؟ میشه compressi per oralis. effervescent tablet چی میشه؟ effervescent tablet میشه compressi effervescence. Chewable tablet میشه کامپرسی مندوکابیلیس. مندوبیلا یعنی باید بجوی دیگه. The patient keep the tablet in his or her mouth. The tablet is not swallowed. میشه بی کام وا تو اورالس دیگه، یعنی بذاره تو دهنش. not swallowed، نبلعه. اما پر اورالیس یعنی پر اوس، یعنی اورال تبلت. پرنترال تبلت فور ده پریپریشن آف اینجکشن سولوشن میشه کمپرسی پرنترالیس. پرنترالیس سابلینگو هم که اصلا هیچ کدومش نه. ولی من بودم قطعی میکردم اونی که گفت تو دهن نگرده اسفال رو نکنی رو میگفتم سابلینگو. ولی اون چی بود؟ اورالس. اما پر اوس یا اورال تبلت میشه پر اورالس. اوکی؟ پر اورالس یعنی بره تو، پر بشه بره تو، اما اورالس یعنی تو اورال کاویتی نگهداری بشه. پر د تبلتینگ اکسپینت وید دیر یوز. خب سلولوز دریواتیو چی کار میکنه؟ دیسینتگریتینگ متریاله. استارش هم دیسینتگریتینگ بود یادته؟ کلوئید سیلیکا ان ادزوربنته که گفت نقشش چیه، ویسکوزیتی این هنسر هم هست. آره. یه جا دیگه هم گفت ماکروژل لوبریکنته، استارین لوبریکنته، استارش دیسینتگریتینگه. پس استارچ و سلولو دیسینتگریتینگن، درسته؟ ماکروژل و استارین لوبریکنتن. کلوئید سیلیکا ادزوربنته. پر د تبلتینگ اکسپین وید دیر یوز. کربوکسی متیل استارچ سدیم، کربوکسی متیل استارش هم دیسینتگریتینگه. پولیسوربات 80 گفته سولوبلایزینگ متریاله. سولوبلایزینگ پولیسوربات. پولیسوربات 20 هم سولوبلایزینگ بود، درسته؟ پولیسوربات سولوبلایزینگ. سوربیتول هیدروسکوپیک ایجنت. سوربیتول چیه؟ هیدروسکوپیک ایجنت. هیگروسکوپیک نمگیره. هیگروسکوپیک ایجنت. تالک گفته گیلیدینته. گیلیدنت. تالک همون چیه بود دیگه؟ پودر بچه ها؟ آره آبو میگیره دیگه نه؟ گیلیدنت یعنی چی؟ عرق گیر. خب اینجا که نداره گیلیدنت رو نداره. خب به هر حال تالک گیلیدنته. متیل سلولوز بیندینگ متریاله. بگو متیل سلولوز بیندینگ متریال. آخر نفهمیم کوتن متریال چیا کوت میگن. کوتینگ ها اون پولیمرهای مخصوص بودن. اون موقع هم همینو گفتی. خب به خدا اسمش هر چطور گذنه پولیمر اومد انتخاب کن. که انواع اقسام پولیمر داشتیم، رنگای مختلف داشتیم، تزریق میکردیم. سولوبلایزینگ متریال میشه چی؟ پولیسوربات. دیسینتگریتینگ متریال دی کدوم بود؟ دیسینتگریتینگ میکرد استارش میکرد، اینجا متیل سلولوز دیگه.
آه ها متسلوز بس بیندینگ متریاله. خب ولی اونجا گفته بود چیزها، یه جا دیگه گفته بود که هیدروکسی متیل سلولوز چیزه. ببین من الان همین الان اشتباه کردم، متیل سلولوز بیندینگ متریاله، هیدروکسی متیل سلولوز دیس اینتگریتینگه. میفهمی خواهم چی بگم؟ استارچ دیس اینتگریتینگ از پلی سوربال سولوبلایزینگ سوربیتول هیگروسکوپیک ایجنت نم میگیره، تالک گلیدنت. این خیلی سوال سختی، همش هم اکسپینت های تبلت. واقعا خسته شدم. یه ساعت کنیم و هشتتا شد 50 دقیقه.